سلام، من مرزیم. اینجام که تجربیات و اطلاعاتم رو در زمینه مدیریت منابع انسانی با شما در میون بذارم. دقیقاً مثل ویدیوهای قبل من اینجا نیستم که راجع به چطور استعفا بدیم، چطور قرارداد ببندیم و بقیه موارد با هم صحبت کنیم. برای این موضوعات با یه سرچ ساده گوگل و یا فالو کردن متخصصین این حوزه میتونید بهترین اطلاعات رو به دست بیارید و ازش استفاده کنید. خب چرا اینجاییم؟ من اینجام که از یه ساید دیگری کار و موضوعات کاری رو با هم ببینیم، بررسیش کنیم و براش یه تصمیم بگیریم یا در نهایت به این باور برسیم که در فضای کاری ما به تنهایی نیستیم که این مشکلات رو پشت سر میذاریم. امروز قراره راجع به چه موضوعی صحبت کنیم؟ بیایم با یه مثال شروع کنیم، مثل سریای قبل. ما همون کارشناس گرافیکیم و با مشکلات قبلیمون هست، یه مشکل جدیدم بهش اضافه شده. تمام ساعتهای کاریمون رو کار میکنیم. به خاطر حجم کاریمون یه سری کارهای اکسترا رو توی خونه انجام میدیم. از وقت استراحتمون زدیم و ارتباطمون با مدیرمون شکل گرفته. چندین ماه داریم کار میکنیم تو این سازمان و یه سری تلاش ها داریم که مدیرمون هم کاراشو به خوبی بتونه پیش ببره. یعنی یک جاهایی که سر شغل ما نیست هم ورود کردیم و به مدیرمون کمک میکنیم، چون یک رابطه خوب و سازنده‌ای با هم داریم و به این باور رسیدیم که این مدیر مثل دوست بر من میمونه و با من همراهه و من هم باهاش همراهم. این باور ماست و تو این مسیر داریم کارمون رو پیش میبریم. در یک هفته‌ای که کار سبکه، ما تصمیم گرفتیم که مرخصی بگیریم. یه سری کار عقب مونده داریم که میخوایم مرخصی بگیریم و انجامش بدیم. درخواست مرخصی میدیم، ولی به جای 1 روز مرخصی درخواست 2 روز مرخصی داریم و مدیرمون با یه لبخند بهمون نگاه میکنه و بهمون میگه که 2 روز یکم زیاده. به نظر من همون 1 روز کافیه. سعی کن کاراتو تو 1 روز جمع کنی. اون لحظه چیزی نمیگیم. یکم ترش میکنیم، به هم میریزیم، از در اتاق میایم بیرون و خیلی عصبی هستیم. احساس میکنیم که اصلا کارمون اینجا دیگه تموم شده. اینجا قرار نیست ما دیگه کار کنیم. چرا؟ من مانده مرخصی زیادی دارم. تمام این مدت در شلوغی، در اوج کار، در تمام اتفاقهایی که وجود داشته، من همراهی کردم با این سازمان و بلخص با مدیرم. یک حجم کار اضافه ای رو انجام دادم و نمیتونم باور کنم که الان به من مرخصی نمیدن. 2 روز مرخصی چی؟ اصلا این هفته که ما کاری نداریم و مرتب اینو با خودمون تکرار میکنیم و عصبی هستیم و این مدلیم که دیگه اصلا این سازمان جای کار کردن برای ما نیست. که دقیقه مکس کنیم. واقعا این کار رو میکنیم. شک نکنید. یه بار خودتون رو تو این موقعیت تصور کنید. قطعاً موقعیت تکراری براتون پیش اومده و همینقدر به همینتون ریخته. بیاییم اینجوری بررسیش کنیم. به جای 2 روز مرخصی به ما 1 روز مرخصی دادن. چه چیزی از این موضوع ما رو انقدر به هم ریخته که حتی اصل قضیه که کار کردنمون در یک سازمانم هست زیر سوال میره و این مدلیم که اصلا چرا ما اینجا کار میکنیم؟ چی باعث میشه که این اتفاق برای ما بیفته؟ چیزی که باعث میشه حس ناامیدی و ناکامی اسمش. ما یک امیدی داشتیم، ما یک تصویر ذهنی داشتیم و این اتفاق با امیدی که در ذهن ما بوده و با تصویر ذهنی ما متفاوته. به همین دلیل حال ما رو بد میکنه. یا یکم ساده تر بیانش کنیم. ما
یک سری کارها در این سازمان انجام دادیم که اضافه بوده. چرا انجام دادیم؟ چون احساس کردیم یک رابطه سازنده و متمایزی با مدیرمون داریم. یک انتظاری داشتیم و گفتیم قطعاً ما این کار رو انجام میدیم، این کارها رو برای مدیرمون و اصلا سازمانمون انجام میدیم و یه روزی هم که نیاز باشه قطعاً اون به ما کمک میکنه و اون پاسخ مناسبه، اونی که تو ذهن منه و من باور دارم قراره از ایشون بشنوم و ازش میشنوم. و امروز همون روزیه که قرار مدیرمون اون پاسخ مناسبه رو به ما بده و نداده. بنابراین من عصبی میشم، من حالم بد میشه و واقعیت برام متمایز میشه، چون واقعیت تو ذهن من چیز دیگری بوده. بیایم با یک کتاب، با یه مثال از یک کتاب این موضوع رو با هم بررسی کنیم. فکر میکنم شفاف شد که خب حالا چرا ما به هم ریختیم، راهکار چیه. یک کتاب خیلی خوب هست به اسم تسلی بخشی های فلسفه برای آلن باطنه. از چند تا فیلسوف اسم میبره، یه موضوعاتی رو مطرح میکنه، از زندگی هاشون مثال میزنه، جمله هاشون رو میگه و اون موضوع رو میبنده. کتاب بسیار خوبی، من توصیه میکنم این کتاب رو، اگه که کتاب دوست دارید بخونید این کتاب رو بخونید. من یک تصویر ساده و کاملا شخصی خودم رو از یه بخش از این کتاب به شما میگم که خیلی ربط داره به موضوع امروزمون. و اون تصویر ساده چیه؟ عنوانش اینه: تسلی بخشی در مواجهه با ناکامی. در مورد یه فیلسوفه که 4 سال قبل از میلاد در روم زندگی میکرده به اسم سنکا. زندگیشو تعریف میکنه، یه لحظه مرگشو به تصویر میکشه و یه سری موارد میگه. اون بخشیش که برای من خیلی مهمه شیوه مقابله سنکاس با ناکامی و ناامیدی. ایشون باور داره که وقتی ما خیلی خوشبینانه و امیدوارانه به هر اتفاقی نگاه میکنیم در نهایت دچار عصبانیت و خشم میشویم. چرا؟ چون لزوما جهان با واقعیت‌های ذهنی ما همسو نیست. در دنیا اتفاقات عجیب غریبی میفته، چیزهایی که دور از واقعیت ذهنی ماست. یک جایی ترشرویی میبینیم، لجاجت میبینیم، یک جایی عصبانیت از آدم ها میبینیم و اگر امیدوارانه در ذهنمون تصویر دیگری ساخته باشیم خیلی تو ذوقمون میخوره و اون ریاکشنی رو انجام میدیم که دقیقا ما در سمت شغلی کارشناس گرافیک وقتی مدیرمون چیزی رو به ما میگه که انتظارش رو نداریم نشون میدیم. بنابراین به این موضوع خیلی حواسمون باشه که من اینجا رو متن میخونم: هرگاه از امیدواری بیش از حد دست برداریم دیگر عصبانی نخواهیم شد. خیلی جمله مهمیه. شاید یکم سویه سیاه داشته باشه برامون، حس خوب بهمون نده در شروع، ولی بهش فکر کنیم. بسیار جمله مهمیه و باعث میشه ما تصمیمات هیجانی نگیریم. وقتی یه نه میشنویم، وقتی یک مخالفت میبینیم، وقتی چیزی خلاف میل ماست، بهش فکر کنیم آیا ما تو ذهنمون تصویر دیگری ساختیم؟ آیا اصلا به ما تعهد دادن که در مقابل این اتفاق این رفتار رو میکنن؟ تصویر خوشبینانه و امیدوارانه تعهد جهان به ما نیست. یک تصویری که ما تو ذهنمون ساختیمش باید حواسمون بهش باشه، چون میتونه این تصویر همون جور که نجات بخش باشه آسیب زننده هم باشه و ما رو از اصل موضوع دور کنه و باعث بشه تصمیمات هیجانی بگیریم که در نهایت خیلی هم به نفعمون نیست. مرسی از اینکه امروز به من گوش دادید. میبینمتون. خدا نگهدار.